اگه دوست داری امسال یه جاشمی متفاوت و پینترستی برای 7 سین بسازی، این ویدیو رو تا آخر تماشا کن. امروز قراره که با هم دیگه این جاشمی پینترستی رو با خمیر داس بسازیم. برای ساختن این کار نیاز داریم به یک خمیر 250 گرمی از برند داس. داس یکی از برندهای مورد تایید من هست که شما میتونین باهاش سفالگری بدون کوره رو توی خونه تجربه بکنین. اگر علاقه دارین به این هنر که این هنر رو به صورت حرفه‌ای یاد بگیرین، من توی پیجم دوره‌های آموزشی مجازی دارم. میتونین از طریق لینکی که توی دیسکریپشن براتون گذاشتم وارد پیجم بشین و هایلایت سفالگریم رو ببینین. ولی اگر که دوست دارین به صورت خودآموز با ویدیوهای رایگانی که توی یوتیوب میذارم کار کنین، میتونین این ویدیوهای این شکلی رو ببینین و همزمان با من شروع کنین به ساختن اینجور کارها. برای ساختن این جاشمی شما اول نیاز دارین که خمیرتون رو ورز بدین تا اون حالت چسبندگی که داره از بین بره، بافتش یک دست بشه و هیچ ترکی روی بافت دیده نشه. بعد از اینکه ورز دادین باید با وردنه پهن کنین و با تکنیک اسلپ 5 تا نوار تقریبا 3 سانتی رو برش بدین که میتونه ارتفاعش هم حدوداً نیم میلیمتر تا 1 سانتی متر باشه و بعد دونه به دونه این نوارها رو برای ساختن این جاشمی به هم دیگه متصل کنیم که توی ادامه ویدیو بهتون نشون میدم. با اولین نواری که میسازین باید پایه شمع رو اول بسازین. شمعی که دارین رو به عنوان یک الگو سایزش رو اندازه میگیرین و بعد به حالت یه استوانه خیلی باریک، تقریبا میتونه ارتفاعش 3 سانت باشه، به این صورت که میبینین باید با همدیگه متصلش بکنین به همدیگه و لبه اون اتصال رو میتونین با استفاده از آب محکم‌تر بکنین. یه مقداری آب بزنین و بعد با ابزاری که دارین، حالا یا با ابزار میتونین این کار بکنین یا اگر تو خونه ابزار ندارین با ناخونتون میتونین این کار بکنین. بعد مرز این دوتا لبه و این دوتا قسمتی که به هم دیگه متصل میشن تا اون فرم استوانه‌ای شکل ما رو تشکیل بدن کاملا داخل هم دیگه محو بشن، صاف بشن و به اصطلاح فید بشن. شما اینجا باید این فید شدن رو به آرومی انجام بدین. هم قسمت داخلش رو باید فید بکنین، هم قسمت بیرونیش رو و همینطور پایین کارتون رو. و این کار رو باید تا جایی انجام بدین که کاملا یک استوانه تمیز، یک سایز، یکسان و متصل شده داشته باشین و هیچ جا اون قسمت ترکی که از اتصال برش ها هستش دیده نشه. باید کاملا فیدش بکنین. پس هم داخلش رو به این صورت انجام باید بدین، هم خارجش رو. بعد از این مرحله باید براش پایه هم در نظر بگیرین. در واقع یک کفی باید براش در نظر بگیرین که کف اون جاشمیتون میشه که شمع داخلش قرار میگیره. برای ساختن کفی هم مجددا باید با وردنه و خمیرتون رو در واقع با وردنه ورز بدین، دوباره با وردنه پهن بکنین به اصطلاح و بعد به این صورت که میبینین یه برشی برای کفی در نظر بگیرین و دوباره مجددا با همون تکنیکایی که قبلا بهتون گفتم فیدش بکنین تا این کفی هم به خود این استوانه‌ای که دارین کاملا متصل بشه. برای اتصال بهتر میتونین از خمیر رقیق شده یا چسب گل هم توی این کار استفاده بکنین. یه مقداری از خمیرتون رو باید با آب ترکیب بکنین تا رقیق بشه و به عنوان چسب گل استفادهش بکنین. همینطور میتونین آب بزنین تا این در واقع فید شدن راحت‌تر براتون اتفاق بیفته. با آب خیلی راحت‌تر فید میشه.
بعد از اینکه استوانه ساخته شد باید بریم سراغ قسمت‌های پاپیون. پاپیون خب یک فرم شبیه به پارچه است دیگه. شما باید اون نوارها رو شبیه به پارچه‌ای که پاپیون کردین و گره کردین بهش یه بافتی بدین که این بافت پارچه رو نشون بده. بنابراین باید 2 قسمت پاپیونتون رو اول بسازین. برای اتصال لبه‌هاش مجدداً باید یه مقداری خیس کنین. با دستتون میتونین خیس بکنین خمیرتون رو و بعد لبه رو کاملا بهش فید بکنین تا این فرم در واقع پاپیونی برای یه قسمت این پاپیون ها ساخته بشه و اونو کنار این قسمت فعلا باید قرار بدین و قسمت های مختلف این کار رو باید روی در واقع یه تخته چوبی یا تیکه پارچتون کنار هم دیگه با استفاده از چسب گل و همینطور تکنیک خراش یا اضافه کردن فیتیله که بچه‌هایی که هنرجوی خودم باشن همشون میدونن اینا چه مراحلی داره، باید به این صورت به هم دیگه وصلشون بکنین همه رو تا اتصالتون محکم‌تر بشه. خب طبیعتاً در روند اتصال اصلا نباید کارتون رو بلند بکنین چون ممکنه ترک بخوره. پس توی 5-6 ساعت اول فقط باید خود پارچه رو حرکت بدین و فید کردن قسمت‌های مختلف به هم دقیقاً مثل مراحل قبلی هست. گوشه ها به هم دیگه وصل میشن و بعد هم استوانه رو بهش وصل میکنین که توی ادامه ویدیو کاملا از روندش براتون ضبط کردم. اینجا مجددا من چسب گل زدم به این استوانه و این استوانه رو وصل کردم به پایه اصلی. فیتیله جداگانه دوباره برای اتصال بهتر بهش وصل میکنم تا محکم‌تر بشه چون ما به واسطه این پایه اینجا شمعی رو بلند میکنیم. بنابراین اتصال پایه شمعتون به این پاپیون خیلی مهمه. حتما باید با یه فیتیله جداگانه این اتصال رو محکم‌تر کنیم به این صورت. میریم سراغ قسمت 4 که باید یک فرم مکعبی بسازیم که گره مرکز اون پاپیون رو نشون میده. اینم دقیقاً مثل مراحل قبلی اتصالش به همون صورت فیدش میکنین تا توی کارتون محکم بشه. حالا میریم سراغ نوار بعدی که در واقع قسمت آخر این پاپیون هستش. 2 تا نوار به این صورت که میبینین باید وصل کنین بهش. میتونین بالاش این شکلی یه فرمی بهش بدین که شبیه پارچه بشه، بیشتر پارچه‌ای که گره خورده و برای اتصالش مجددا باید فید کنین. اگر لازم بود میتونین دوباره یه فیتیله هم به اینجا وصل کنین که محکم‌تر بشه.
فرم اصلی پاپیون ما شکل گرفته. الان فقط باید تمیزکاری ها رو با استفاده از آب، اسفنج و همینطور قلممو انجام بدیم. تو مرحله بعدی تقریبا باید بذارین 1 ساعت بگذره خمیرتون چرمینه بشه و یک مقداری که خشک شد میتونین بافتای چروک روی پارچه رو هم روش ایجاد بکنین که توی ادامه ویدیو بافت چروک رو هم ما اضافه میکنیم. باید بذارین 24 ساعت تا 48 ساعت تقریبا این خمیر خشک بشه. میتونین مراحل آخرش رو روی بخاری، الان که زمستون هست، روی بخاری یا شوفاژ بذارین، اما فقط مراحل آخرش رو. توی ساعت اولیه هیچ وقت این کار رو انجام ندیم، ممکنه که گرمای شدید و یک دفعه‌ای باعث ترک خوردنش بشه. و بعد از اینکه این کار رو انجام دادین باید بریم سراغ نقاشیش. برای نقاشی شما هم میتونین از رنگ‌های فلورسنت استفاده کنین، هم میتونین از اکریلیک‌های معمولی استفاده بکنین. فرقی نمیکنه، رنگ دلخواهتون رو، فقط باید رقیق کنین رنگتون رو. اگه لازم بود کارتون رو سنباده بزنین که تمیزتر بشه سطح کار و بعد با یک رنگ رقیق زمینه کار رو اول یک رنگ روشن براش در نظر بگیرین و بعد از این مرحله میتونین یه مقداری روی اون قسمت‌های چروک شده کار با استفاده از رنگتون تفاوت و توناژ رنگی ایجاد بکنین که حجم بیشتری به این پارچه روبانتون بدین. یعنی با یک رنگ تیره تر قسمت‌هایی که چروک خورده رو مجددا باید تاکید بیشتری روش بکنین و همینطور قسمت‌های برجسته رو با یک رنگ روشن‌تر، در واقع با تیرگی‌ها و روشنی‌ها شما حجم بیشتری به این پارچه میدین و اینجوری کارتون هم حرفه‌ای‌تر میشه. اگه علاقه دارین که تو دوره‌های آموزشی من شرکت کنین، من در حال حاضر هم آموزش نقاشی اکریلیک رو از بیس و پایه برای بچه‌هایی که از صفر هستن دارم و هم آموزش سفالگری با خمیر رو دارم که جفتشون رو میتونین توی هایلایت‌های پیجم ببینین. اگه علاقه داشته باشین میتونین ثبت نام بکنین تا این هنر رو از صفر تا صد به صورت کاملا حرفه‌ای یاد بگیرین و از طریقش بتونین حتی به درآمد برسین و کسب و کار خودتون رو هم راه بندازین. اگه علاقه داشتین توی پیجم نمونه کار هنرجوها رو هم میتونین ببینین.
بعد از اینکه حجم اولیه شکل گرفت، من قسمت داخلی اون پارچه‌ای که روبان شده هم یه قرمز تیره تر میکنم تا حجم بیشتری دوباره کارم بگیره و تو مرحله آخر میتونین به کارتون وارنیش بزنین. به غیر از وارنیش میتونین از رزین استفاده کنین، میتونین از در واقع کریستال سرامیک استفاده بکنین. همشون کاربردی هستن، باعث براق شدن و ضد آب شدنش میشن و بعد میتونین خیلی زیبا برای هفت سینتون استفاده بکنین. یه جفت دوتایی ازش بسازین یا متناسب با رنگ هفت سینتون میتونین اینو بسازین و یه تجربه جذاب سفالگری رو توی خونه به خودتون هدیه بدین. اگه این آموزش براتون مفید بود، خوشحال میشم که لایک کنین، چنل رو سابسکرایب کنین تا منم انرژی بگیرم. تا آموزش بعدی، خداحافظ.